هیچ بهونه قابل قبول نیست. خانم تو باید ببری. به نظر میرسه دیگه هیچ بهونه‌ای نمیتونم بیارم، چون عروس و مادر شوهرم دست شدن. آره همدست شدیم. راستش برای نرفتنمون یه دلیل دارم. خب چیه؟ نمیتونم مامانو اینجوری تنها بذارم و برم. پس خاله جونم با همون بیاد. دیوونه شدی؟ من دارم میگم شما دوتا با هم برین تفریح و بعد خودم هم باهاتون بیام. آخه مامان چطور میتونیم شما رو تنها بذاریم و بریم؟ من هیچیم نمیشه. میتونم تنها بمونم. زود برمیگردید. پس عزیزم بگو کجا دوست داری بریم؟ این وقت سال شمال قشنگه. پس شمال میخوای بریم؟ باشه، من فردا میرم بلیط میخرم. نه الان نه. چرا؟ وقتی مریم و داداش احمد رفتن بریم. من میخوام تا وقتی اونا اینجان ما هم کنارشون باشیم. باشه.